दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ खोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराये सर कर गई है سلام عزیزم بالاخره اومدین اینجا تو خونه حوصله‌مون سر رفته بود واسه همین آوردمش خیلی خوب کردی بیا یه غذای خوشمزه براتون درست میکنه انگشتاتونم بخورید خب یه چیزی بگو چقدر میخوری؟ شما مگه منتظر منین؟ پس فکر کردی برای چی نشستم اینجا؟ میخوام باید حرف بزنم. خب بزنین. فکر کردم همینطوری اینجا نشستین. یعنی چی همینطوری اینجا نشستید؟ خوب میدونی چرا نشستم اینجا. خیلی خوب میدونم چی میخواین بهم بگین ولی ببخشید برای حرفاتون هیچ جوابی ندارم. هیچ جوابی نداری؟ من پول میخوام. اصلا نمیتونم کمکی بهتون بکنم بابا. 5 کرور رقم خیلی بالاییه. خب که چی؟ ما هم چند کرور خرج کردیم. اونا هم دخترشونو دادن. دختر دادن. مامانت میگفت نمیخواد بیاد خونه. چرا نمیری دنبالش بیاریش؟ هر وقت که خودش دلش بخواد میاد. من نمیخوام هی برم اونجا و خودمو کوچیک کنم. بس بابا من از این کوچیک شدن و بزرگ شدن تو خسته شدم. بانک افتاده دنبال من باید پولشونو بدم. خواهشن برو یه جوری برش دار بیارش. گفتش یه هفته دیگه میاد. نمیخوام مدام برم اونجا و سرفکندشم. سرفکندشم. بردار دیگه چاق نمیشه نه ممنون کافیه خوردم کافیه دخترم شهریار چطوره؟ بله شهریار خوبه خاله الینا دخترم میتونی با من درد و دل کنی؟ من قضیه‌تو به مامانم گفتم الینا قصه با گفتن کم میشه میتونی با مامان صحبت کنی منم هیچ وقت بهت مشاوره غلط نمیدم ببین دخترم توی روابط مخصوصا روابط جدید امروز از اینجور اتفاقا میافتن ولی میدونی مهم چیه؟ مهم عزت نفس انسانه مادرتو خوب نگاه کن من که از وقتی دیدمشون طرفدارشون شدم چطوری همه چیزو توی کنترل خودشون گرفتن؟ یه جوری عالی رفتار میکنن که آدم حیرون میمونه یه چیزی رو بهت بگم من بعضی وقتا تلاش میکنم که مثل ایشون بشم سعی میکنم که ازشون تقلید کنم اما یادم میره که تو دنیا فقط یه طاهره هست اونم مادر توه باید برای همین مثل ایشون بشی اعتماد به نفس داشته باشی مگه چی کم داری؟ پول، عزت، اصالت آخه از چی میترسی؟ برای از دست دادن عشقم میترسم برای از دست دادن عزتم میترسم این جریانو به مامان بگم؟ نه دخترم الکی نگرانشون میکنی فقط ازشون یاد بگیر مثل ایشون بشو همونطوری که تو خونشون زندگی میکنن با حس مالکیت که این خونه ی منه تو هم باید مثل اون باشی اما من که مثل مامانم نیستم همیشه مثل بابام بودم دخترم ببین مادرت
ببین اگه میخوای مثل مادرت باشی باید زرنگ باشی. بعد این چیه شنیدم که همه چی رو ول کردی اومدی خونه مامانت؟ این کار خیلی اشتباهیه. نه مامان، من بهش اینطوری گفتم، این که داشت برمیگشت. خب تو اشتباه کردی دخترم، اونجا خونته، حق داری توش باشی. باید دوباره بری اونجا. میخوای بری مگه نه؟ خیلی ممنون خاله. همه اون حرفایو زدین که بهشون فکر میکردم. هیچ وقت به این فکر نکرده بودم که باید مثل مامانم بشم، ولی ممنونم. بخور، چایتو بخور. چایتون خوشمزه است. ای بابا، من اومدم ببینمت، بعد تو یه جوری رفتار میکنی انگار هیچ وقت دوستم نبودی. ولی من هیچ وقت دوستت نبودم. معنیش این نیست که نمیتونیم دیگه دوست بشیم ها؟ ببخشید ولی من نمیتونم اینطوری با کسی دوست بشم. من به کمکت نیاز دارم. شهریار میخواست با من عروسی کنه. چی؟ یه لحظه. اگه تو از شهریار خوشت می اومد، اونم میخواست با تو ازدواج کنه؟ پس چطوری با الینا ازدواج کرد؟ من چیزی نمیدونم. یهو یه دفعه دیگه با هم حرف نزد. چند بار خونش رفتم. خیلی تلاش کردم باهاش حرف بزنم، ولی خانواده‌اش بهم بی احترامی کردن، از خونه بیرونم کردن. من مطمئنم که این ازدواج از روی حرص و طمعه. من چطوری میتونم کمکت کنم؟ میخوام شهریار باز برگرده. ولی شهریار که ازدواج کرده. من چیزی حالیم نیست. هیچ وقتم با کسی عروسی نمی کنم. اون بهم قول ازدواج داده بود. بعد تو از کجا فهمیدی که من الینا رو میشناسم؟ تو فضای مجازی عکسای عروسی تو گذاشته بودی. الینا هم پیشت بود. من اینطوری فهمیدم. ببین نمیتونم بهت قول بدم، ولی همه سعیمو میکنم. تو فقط تلاشتو کن. منم کاری که باید انجام بدم و میدم. یه جوری به شک میندازمش که با خودش فکر کنه برای چی شهریار همه چی رو به من میگه. ایشون همش حالتو میپرسید. شهریار گفت میخوای 3-4 روزی رو اینجا بمونی. اینم ناراحت شده بود. نکنه از دست ما ناراحتی؟ نه اصلا اینطوری نیست. فقط اینجا هم خونه خودشه دیگه. زنداداش درسته اونجا هم خونواده شوهرشه، ولی خودش هم صاحبشه. بله، ولی خب اول باید کاری کرد که دختر باورش بشه که مالک خونه است. من یه جوری الینا رو تربیت کردم که تو خونه دست به سیاه و سفید نمیزنه. نیازی هم نیست، چون این کارا برای خدمتکارای خونه است. بله دقیقا شرایط خونه ما هم همینطوریه. ما میخوایم که اونجا یه شرایطی مثل همینجا براش فراهم کنید. یعنی اصلا شما نگران نباشید. شما بشینید، غذاتون رو میارم، غذا میل کنید بعد برید. نه خیلی ممنون. غذا رو میریم خونه میخوریم. اونجا شهریار منتظره. دخترم بریم.
پس تو به من شک داری؟ نه اصلا. که اینو گفتم؟ من اینطوری حس کردم. طلا که پاکه، چه منتش به خاکه. برای چی داشتم میرفتم دفتر؟ پرسیدی که میری دفتر؟ همینجوری. به خاطر اون اتکلون شک کردی؟ ببین من شکی ندارم، البته این که تو داری یه چیزی رو مخفی میکنی. بهم اعتماد نداری؟ به تو اعتماد دارم، ولی به بقیه نه. خب چیکار کنم؟ کاری نکن، منم جلوتو نمیگیرم. ولی تابش اگه تو زندگی خواستی یه بارم شده منو فریب بدی، لطفاً فقط یه بار با دل صاف به من فکر کن. هیچ وقت همچین چیزی نمیشه. तेरी अखियां दा जदों चढ़दा सुरूर किथे लगे जाए यारा दिल दा फतूर अर्जियां साडियां तू कर मंजूर अज साडा हो गया है दिल मजबूर जिंदड़ी च आईयां यारा कुड़ियां हजार पर दिल कदी अड़िया नहीं. China's economy is 42 times larger than it was in 1980. The country relied on plentiful labor. وایسا، کجا میخوای بری؟ همه ی زندگی تو سورپرایزمون کردی. گفتم امروز ما سورپرایزت کنیم. سلما، من به الینا گفتم از امروز هیچ کاری تو خونه نمیکنه. اگه زودتر به هم میگفت هیچ کاری هم بهش نمیدادم. من واقعا شرمندم. ببین دخترم، ما بزرگتر تیم، این خونه هم مال خودته. هر مشکلی داشتی به خودم بگو. حتی شهریارم اذیتت کرد به من بگو، حالشو خودم میگیرم. باشه؟ زنده باشی. خودم میخواستم بیام دنبالت. نه، من خودم میخواستم بیام، اما مامان و بابا نمیذاشتن بیام. تو خودت گفتی که میخوای چند روز اونجا بمونی، واسه همین نیومدم. من گفتم نیای؟ ممنونم که اومدی.
چرا واسه صبونه صدام نکردی؟ هر روز با هم صبونه میخوریم دیگه. خب آخه وظیفه توی خانوما. اول بیدار شی و بیدارم کنی. شام بریم بیرون؟ چرا که نه؟ باشه پس به مامانم میگم. مامانت واسه چی؟ مامان چند روزه توی خونه حبسه، اگه با همون بیاد خیلی خوش میگذره. آره تو هم که دلت واسه آدمای حبس خونه خیلی میسوزه. باشه بگو ببین صبحانه حاضره یا نه. خب میرم ببینم. الو آخه چند بار باید بهت بگم وقتی که من خونم زنگ نزن. آره میدونم گفته بودی ولی تابش. تو داری گریه میکنی؟ خانوادم میخوان من به زور ازدواج کنم. من نمیخوام عروسی کنم تابش. باشه خب قبول نکن، چه مشکلی هست؟ گوش نمیدن، انگار اصلا حرفامو قبول ندارن. فکر میکنی با گریه کردن مشکلاتت حل میشه؟ آخه گریه نکنم پس چی کار کنم؟ اونا دارن منو مجبور میکنن با یه آدم پیر ازدواج کنم. منم هیچ کاری نمیتونم بکنم. به یه آدم پیر؟ لطفاً با خانواده‌ام حرف بزن، بهشون بگو. من مطمئنم اونا حرف تو رو قبول میکنن تابش. باشه صحبت میکنیم. آقا صبحونتون حاضر شده، تشریف بیارین. برو میام. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چیزی لازم داری؟ نه هیچی نمیخوام. اگه چیزی خواستی بگو، از بیرون میگیرم. اگه چیزی یادم افتاد میگم. فقط لیست بلند بالا نفرست. تو میدونی که آره خودم میدونم که تو اصلا دوست نداری سوپرمارکت بری. امیدوارم همیشه همینطوری خوش باشید. من که کیف میکنم. دختر قشنگ من خیلی قشنگی. یه لحظه. بریم صبحونه؟ الو؟ بله ببینید بهتون گفتم که الان پول ندارم. خودم مشکل مالی دارم. هر وقت پول بیاد براتون میفرستم. چرا با هم اینطوری حرف میزنین؟ من که گفتم الان پول ندارم. بابا بریم دفتر صحبت کنیم. چی؟ دارید تهدیدم میکنید که زندان میندازیدم؟ نابودم میکنید؟ بابا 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 شهریار بابا حالتون خوبه؟ الینا خیلی بهشون آب نده، از آب زیاد زرد شدن. مامان باشه دیگه بسته، تو برو. چی شده؟ من چند تا خواستگار داشتم که دادینم به اونا. چیزی شده؟ من دارم میپرسم که چند تا خواستگار داشتم که منو به اونا دادین. بگین ببینم. من دارم میپرسم که چی شده. من دیگه پامو تو اون خونه نمیذارم. همین. حرف الکی نزن. حرف الکی؟
مامان من تو اون خونه هیچ احترامی ندارم. هیچ کس حتی با هم مؤدبانه هم حرف نمیزنه. اگرم بخوام با کسی حرف بزنم به هم بیادبی میشه، میزنن تو ذوقم. هیچ وقت بهت یاد ندادم که جلوی آدم سر خم کنی. برای این میتونید اینو بگید که تو خونه‌ای که بعد از ازدواج رفتیم کسی مخالفتون نبود، ولی تو اون خونه حتی اجازه ندارم پرده مورد علاقه‌مو تو اتاقم بزنم. بسه، فکرامو کردم، دیگه اصلا تو اون خونه بر نمیگردم. تصمیممو گرفتم. من مجبورت نمی کنم که برگردی، اما اینطوری بچت اذیت میشه. کی مراقب رضاست ها؟ تو اون خونه آدم زیاده، بالاخره یکی هم از رضا مراقبت میکنی. اصلا به فکر من نیست، میگه کی از رضا مراقبت میکنه. بله. آقا یکی اومده دیدنتون. کیه؟ نمیدونم، منم تا حالا ندیدمشون. یه جوری ردش کن، امروز خیلی کار دارم. آقا من که نیم ساعته دارم همینو میگم، ولی انگار نمیخوان برن. به همم گفتن بیام بگم پدر و مادر سارا هستن. کی؟ پدر و مادر سارا. بگو بیان تو. بله آقا. بفرمایید. سلام آقا. لطفا بفرمایید. بیا. چطورین؟ خیلی خوبم. بفرمایید بشینین. چی میخورین؟ چای، قهوه؟ نه آقا، محبت دارین. خیلی ممنونم. تعارف نکنین. خیلی ممنونیم آقا، چیزی نمیخوریم. خانم، حالتون خوبه؟ چیزی شده؟ خب آخه بیچاره چی کار میتونه بکنه؟ در اصل سارای ما دختر نیست، پسره. همه مسئولیت‌های خونه را انداخته رو دوشش. بله میدونم، ماشاءالله خیلی پرتلاشه. نه آقا، شما نمیدونید. در اصل ما از این ناراحتیم که نمیتونیم براش زحمت بکشیم و کاری بکنیم اونقدری که اون داره زحمت میکشه. خب آقا، به بدبختی قضیه ازدواجشو جور کردیم، ولی اون حاضر نمیشه عروسی کنه. میگه ازدواج نمیکنم، هیچ وقت نمیکنم. در حقیقت با مشقت فراوون این ازدواج رو جور کرده بودیم، ولی قبول نمیکنه. میگه من با یه پیرمرد ازدواج نمیکنم. در صورتی که همه حرفامونو گوش میداد، ولی اصلاً حاضر نیست این قضیه رو قبول کنه. آره، ولی هیچ وقت بهم نگفت که کسی رو دوست داره، با اینکه چند بارم ازش پرسیدم. نه ما میدونیم. میدونین؟ کیه؟ اون ولش کن آقا، نمیگم. نه میتونین بهم بگین، میتونین بهم اعتماد بکنین. شما فقط یه کاری بکنید، خودتون ازش بپرسید آخه کیو میخواد. به ما که چیزی نمیگه. آره، ما هم همینقدر میدونیم که یکی هست که اون دیوونش شده. در اصل آقا، ما با کلی امید اومدیم پیشتون. من مطمئنم که حرف شما رو قبول میکنه.
ببینین خیلی خوشحال میشم بتونم براتون کاری انجام بدم. اصلا همین الان بهش زنگ میزنم. نه الان صحبت نکنید. میفهمه که اومدیم پیشتون. خیلی آروم به روش خودتون باهاش حرف بزنید. حرفتون رو میخونه. بعدم با هر کسی خواست عروسی کنه. بله. باشه آقا، ما میریم. حتما باهاش صحبت کنید. بریم. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. مامان، مشکل چیه؟ شهریار، مشکل چیه؟ هیچی. یه چیزی هست. وقتی بابا با تلفن حرف زد قلبش گرفت. بعد میگه مشکلی نیست. یه مشکل کاری داره. خب تو که باهاشونی حتما خبر داری. تو کاری به مسائل کاری نداشته باش. من به تو که کار دارم. لطفاً بهم بگو چی شده. شاید بتونم کمکی کنم. بابا تو کارش به مشکل خورده و ضرر کرده. الانم نمیتونه پول مردمو بده. برای همین ناراحته. فقط مشکل مالیه؟ مشکل دیگه ای نیست؟ نه چیز دیگه ای نیست. خب چقدر پول میخوان؟ من از بابا میگیرم. بگو دیگه چقدر پول میخوان؟ $5 فعلا. 5 گرور؟ بفرمایید. بشینید.
ممنون. چه خبر شده؟ داشتی گریه میکردی؟ پس چی کار کنم؟ کل زندگیم به خانوادم خدمت کردم. هر چی گفتن انجام دادم. به خاطرشون همه کار کردم. اما حالا اونا میخوان به زور من ازدواج کنم. ازدواج مگه چه اشکالی داره؟ اینو فقط شما میتونی بگی. چون با کسی ازدواج کردی که واقعا دوستش داشتی. اما همه دخترها که بختشون مثل فائزه نیست. چرا پای فائزه رو وسط میکشی؟ فائزه خودش اومد وسط. یعنی چی؟ من فقط عاشق یه نفر شدم تابش. کل عمرم فقط یه نفر رو خواستم. اونم تویی تابش. چی داری میگی؟ من دروغ نمیگم تابش. من فقط به خاطر تو اومدم تو اون خونه. اگه عاشقت نبودم حتما از اونجا رفته بودم. چی داری میگی؟ تابش من فقط به تو فکر میکنم. من فقط میخوام با تو باشم. ببینم دختر مگه تو دیوونه شدی؟ اگه با فائزه تونستی ازدواج کنی چرا با من نتونی تابش؟ به زور که نمیشه سارا، دیوونه شدی. ولم کن. ببین من به زور به دستت میارم. من فائزه رو دوست دارم. من دوستش دارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الینا اصلا نیازی نیست با بابات راجع به پول صحبت کنی. پس میگی چی کار کنیم؟ 5 کرور پول خیلی زیادیه. میدونم، برای همینم دارم بهت میگم به بابات چیزی نگو. ولی شهریار اگه این پول جور نشه بعدش چی میشه ها؟ مجبور میشیم خونه رو بفروشیم. ولی اصلا نگران نباش، نمیذارم که تو اذیت بشی. ببخشید داشتم میخندیدم. این فیلم ترسناکا هستن. هر چقدر سعی میکنن آدمو به ترسونن آدم بیشتر خندش میگیره. از اون ترسناکتر داستانه ماست که توشو نشون میدن شوهره بعد ازدواج عاشق یه دختر دیگه است. فکر کن برای همچین زنی چقدر این موضوع ترسناکه. تو چی فکر کردی؟ فکر میکنی با این حرفا میتونی رابطه من و شهریار رو به هم بزنی ها؟ نه من فقط زنگ زدم بهت تبریک بگم خوب شد برگشتی پیش شهریار. بیچاره این روزا خیلی نگران بود. تو قصه نخور، خودم همه این نگرانیاشو برطرف میکنم. تو اینو نمیفهمی که علت نگرانیش خودت تویی؟ متوجه میشی که شهریار به خاطر فشار پدر و مادرش باهات عروسی کرده. مطمئن باش اون هنوزم منو دوست داره.
حالا تو مثل اون فیلم ها شدی. منم بهت میخندم. آره فائزه همه خونه رو میچرخونه. عجب. بیا تو فائزه جان، الان حرف تو بود. ممنونم فائزه. میدونی من امروز برای اولین بار با مادر بزرگ حرف زدم، اونم این همه حرف. دختر گل خودمه. تو این چند لحظه کلی با هم دیگه حرف زدی. دیگه نه این خونه برام غریبه است نه آدماش، همش به خاطر توه. میدونی به مادر بزرگ چی میگفتم؟ داشتم به مادر بزرگ میگفتم همین که تو اومدی تو این خونه همه چی رو درست کردی، بعد اینکه چقدر تو کارهای خونه اثر داشتی. با تابش نرفتی بیرون؟ نه اون یکم دیر میاد. مادر بزرگ من بازم میام پیشتون. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं, तू हो जा किसे होर दा होना नहीं। एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया, ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं। तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.